سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. امروز اومدم سرای موشی رو بهتون نشون بدم که واقع در بازار وکیل شیراز هست. بریم که با هم اینجا رو بهتون نشون بدم. همونطور که میبینید اینجا صنایع دستی خیلی زیاد هست و بعضی مغازه ها هم چیزهایی مثل عتیق جاد و چیزهای قدیمی رو میفروشند. این بازار خیلی خوشگله که الانم بارون اومده و واقعا هوا عالیه. سرای موشی به خاطر این جذابیت تاریخی که داره و مغازه هایی که عتیقه و تزئینات و صنایع دستی رو به فروش میرسونن، جاییه که مردم شیراز میان و وقت خودشون رو اینجا سپری میکنن. خب
خب بریم طبقه بالا رو بهتون نشون بدم. اینم پله های قدیمی و درهای قدیمی. من کوچیکم ها. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و حتما یه سر به سرای موشی واقع در بازار وکیل شیراز سر بزنید و لذت ببرید.